سلام علیکم دوستان. حال آمدیم که کاکای ما که کراچی دارن و زمین کراچی زندگی روزمره خودم میچنانن، میخوایم که همراهشون مصاحبه کنیم. سلام ماما جان. سلام. اسمتان؟ اسم حاجی قربان. در کجا زندگی میکنید؟ دالامان، اوشار دالامان میگم، قلعه بختیار. همراه از زمین کراچی روزگار میچنانیم؟ بله، اول خدا بدونیم کراچی است، روزگار ما میچلانیم به یک سختی، به یک چیزی بسیار سخت است. بسیار اوقات ما تلخ شده، زندگی ما سخت شده. مشکلات خانه، کرای خانه، بیخی مشکلات دیگه سخت شده سر ما، بیخی دیگه اوقات ما تلخ است. در قرنطین چی رقم بود؟ کمک ها برتان آمد نامد؟ در قرنطین کمک برای ما هیچ چیز نامده، هیچ نگرفتیم، هیچ. حتی پیش وکیل محل رفتم گفت ما کرانشینا رو نمیتیم، کرانشینا رو نمیتیم. اون وکیل محل هست رفتیم پیشش عذر کردیم، گفتم کراچی خبر داره که کراچی داره، نداد، متاسفانه برای ما نداد. یعنی هیچ کمک نشده؟ هیچ کمک نشده، تا حالا هیچ کمک نشده همراه ما. کرایه خانه تان چند است؟ 2000 است کرایه خانه، 2000 است. اگه خانه پرنمی است که بیخی دیگه وضع زندگی خراب است، مشکلات زیاد است، بسیار دیگه به تکلیف هستیم، بسیار با مشکلات هستیم. اولاد ندارین؟ اولاد بچه ندارم، فقط 4 تا دختر از امام زنشویی هستیم که 6 تا. دیگه مجبور هستین عایدات را پوره کنید. یعنی اول خدا و دوم اینمی کراچی و اینمی لب سرک ششتیم، اگه از چیز داد خوب و خوب نداد با خدا کردیم، اولاد سر به شما هم تیر میکنیم. هم میگن چقدر دیر شده شما چیز خوبی نخورده؟ دیر خود ایتو پرسا که که دماغ گوشت نمیبینم، دماغ اعمال با خدا یک هفته است که روغن ندارم، که در خانه هم تو پریشان هستم، من تو هستم، اوقات ما تلخ است، زندگیم تلخ است، بیخی وضع ما خرابه. یعنی شما بسیار دیر شده حتی گوشت رو دیگه نخورده؟ گفتم این تقریبا از 2 ماه زیادتر شده که ما روی گوشت ندیدم که چی رقم است. زندگی به یک مشکلات تیر میکنیم دیگه. خدا دیگه مهربان شود که برکم یک رحم روشنی کند که ما یک چیزی شود دیگه. کسایی که از این ویدیو رو میبینن ازشون چی درخواست داره؟ درخواست همیده دارم که کمی کراچی و اونا کمی ششته داره به سلک اول خدا و دوم اینمی کراچی امید ماست که یک چیز کمک کنم، قدم کراچی اونا رو دستشان بگیرم، سعی کنم خانه‌شان سعی کنم، زندگیشان سعی کنم، بعد از او کمک کنم که تو نکنه که اگه ما بگم دروغ میگم، بر زندگی را سعی کنم، خانه را سعی کنم. واقعا اگه مستحق بودم بتا که نبودم، خدا میفهم و کارش. بیخی زندگی تلخ شده سر ما، مشکلات زیاد آمده. خب اگر شماره دارین امو رو بخوانیم که دوستایی که میشنون نمیدن دیگه خواهشمند هستیم از این تجارا، از این ثروتمندا خواهشمند هستم قدم غریبا کراچی اونا کمک کنم، دست غریبا رو بگیرن نمی وقت، خدا دستشان بگیره و خدا قدشان کمک کنه. هم یک کوشش بندگی خود بکنم از این سرمایه دارا، از این صدا یک کوشش بندگی خود بکنم سر این خوار و غریبا که بیخی دیگه وضع خرابه. شماره موبایل 07 9 3 7 4 4 3 22 آخرش 22. این دوستای عزیز اینی هم شماره شان دیگه خواهشمند هستم از این ثروتمندارا، از این خوارا، از این برادرای خود خواهشمند هستم که یک چیز کمک کنم، دست این غریبا را بگیرم، خداوند قدشان خیر بتشانه، خداوند قدشان کمک کنه دیگه. اینمی کمک اول از خدا و دوم از این مردم میخواین دیگه که ما یک کمک کنه که بسیار وضع خرابه. حتی تو مجبور شدی که با خدا اما تو زیر موتر خدا بندازم، از زندگی خسته شدم، از زندگی بیخی دیگه دلم به سیر آمده که نه کمک، نه کار، نه غریبی، که همه خواهشمند هستم قدم غریبا کمک کنه، قدم کراچیوانا قدم اینا کمک کنه. خدا خیرشان بده، هر چیز که میکنه برادر که کمک میکنه خداوند عوضش بده برشان. خب تشکر.
از شما تشکر، زنده باشیم، خیلی ببینیم، خداوند عمر بده.